نگران من که نیستی. تو بارون هم نیستی. کی به خودت تو گفت بیایدم؟ چیه؟ زیر برده نمیدی. اگه خودم آدم نه. شوهرم هم در حالی برم زندان. من بشونم تو خونه هیچ کاری نکنم. یه مدت تمام بیرون شروع بکشی. نمیخوام تمام شد. این حرف رو چی میزن اینجا؟ اومدی اسرار منو بریزی به هم؟ اون باشی؟ یه زمان دیگه بریز بیاد من باز کنم. آره خیلی گرونه. آره اونجا داخل سطح.
اسم چیه؟ چوبی چوب نه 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 به این مشخصاتی